این آقای کراواتیه چه قیافه بامزه‌ای داره. حالا خانومه کنارش داستان جالبی داره، خیلی داستان جالبی داره، حالا توضیح میدم. این عکس برای کیه؟ 1324-25 یعنی برای سال تحصیلی 24-25 میشه تقریبا 80 سال پیش، 78 سال پیش. خانمه چه خوشگله، چه تیپایی، چه مردا، چه خوشگله، خانوما، بچه ها حتی ببین چه لباس قشنگ و مرتبی تنشونه. کچلم هستن، کچلم داره. برگرد من از اون خانم خیلی خوشم اومد. برگرد این خانوم آره چه خوشگله. خب این کدوم مدرسه است؟ احتمالات راحت بزنی کدوم مدرسه است. مدرسه که میرفتی؟ آره مدرسه ایرانیای استانبوله. عکس هم عکس جدیدی هست، حتی عکسش که جدید نیست، مال 80 سال پیشه، ولی تازگی به دست من رسیده. یکی از دانش آموزای مدرسه برام فرستاد. دانش آموز مدرسه الان چند سالشه؟ تقریبا 75 ساله. یعنی یکی از همینایی که تو عکسه؟ نه این خیلی قبل تره، تقریبا 20 سال قبل از فارغ التحصیلی دوستمون هست. واقعا چه کیفی کردم توی دوره‌ای با یه سری از فارغ التحصیلای مدرسه آشنا شدم که تقریبا 1960-1950 اینها تو مدرسه درس میخوندن. عزیزم ببخشید وسط صحبتت مدرسه رو دقیقاً بگو، کدوم مدرسه است، کجاست و چیه؟ آره دیگه یهو اومدیم تو کار. این اکثر همین میگم چون امروز اومده بود دستم، واقعا ذوق داشتم نگاه میکردم و کیف میکردم. خب مدرسه ایرانی های استانبول خیلی بزرگی هم نیستش، تقریبا 600-700 متر بیشتر هم نیستش. اولین مدرسه تاریخ ایرانی هاست، یعنی ایرانی های عادی، حالا شازده ها و نمیدونم پولدارا رو نمیگم، ایرانی های عادی، مردم عادی یک جا جمع شده باشن و بچه هاشون مدرسه برن به معنای امروزی کلمه، اینجا هسته. یعنی داخل ایران مدرسه نبوده؟ نه. این بوده؟ نه، 1262 شمسی این مدرسه رو راه میندازن. 5 سال بعدش میرزا حسن رشدیه میره داخل ایران و تو تبریز مدرسه راه میندازه و البته تو این مدرسه میرزا حسن نقش داشته، یعنی میرزا حسن هم بوده اینجا. ولی خیلی جالبه لیلا جان، اینجا حالا یه توضیح بدم اصلا چجوری اینجا راه میفته. اون موقع سفیر کبیر ایران به نام معین الملک، این آقای سفیر کبیر یه آدم درست حسابی و خدمتگزاری بوده، همش فکرش این بوده که اینجا چرا بچهای ما مدرسه نمیرن. حالا خارجی ها مثلا همه مدرسه داشتن، بچهای ایرانی مدرسه نداشتن، البته قول بعضیشون مدرسه میرفتن ولی مدرسه خارجی. از اون طرف هم تو اینجا اولین روزنامه برون مرزی ایرانی هم باز تو استانبول راه میفته، اسمش اختر بوده. میرزا مهدی تبریزی و میرزا طاهر تبریزی اینا اینجا این روزنامه رو انداخته بودن و اونا مدام تو روزنامهشون هی می نوشتن که ما چرا مدرسه نداریم. بالاخره 1258 این آقای معین الملک بازرگانای ایرانی رو تو سفارتخونه جمع میکنه، باهاشون حرف میزنه و اینها رو تهییج میکنه، تحریک میکنه، تشویق میکنه که مدرسه راه بندازن. لیلا جان این بازرگان ها که ما داریم میگیم، ببین اینا کاسب نبودن فقط که پول در بیارن و اینا، اینجوری نبودن. اینها 3 سال بعد مدرسه رو راه میندازن. اما حالا میگم کاسب نبودن برای چی؟ اولا اون زمین رو میخرن برای مدرسه، بعد حالا راه میندازن و ایناش که خب خیلی جزئیات داره، اما نکتهش اینه این آدم ها وقتشون هم واسه مدرسه میذارن. و یه دونه از این بازرگانا اسمش رضا قلی خراسانی بوده. یعنی مدرسه به صورت خیریه ساخته میشه، دولت اصلا پول نمیده. اصلا دولت این وسط فعلا کاری نبوده، البته مظفرالدین شاه بعدن کمک میکنه، پول بعدن میفرسته، ولی اولش نه، اولش بازرگانا و همون سفیر کبیر و اونها راه میندازن. اما جالبه لیلا جان، ما یه بازرگانی داشتیم به نام رضا قلی خراسانی. رضا قلی خراسانی اصلا کار بازرگانیشو دیگه ول میکنه و کاملا میفته دنبال کار مدرسه.
و این آدم 24 سال مدیر مدرسه میشه. حالا مدیر مدرسه درآمدی هم نداشته ها، یعنی فکر نکنیم که مثلا چیز خاصی بوده، همش داشته سعی و تلاش میکرده. یه اتفاقی افتاده خیلی جالبه لیلا. میگه رضا قلی خراسانی رو به جرم مشروطه خواهی سلطان عثمانی دستگیر میکنه. دستگیرش میکنه و اینو میفرستن زندان. 4 سال این آدم زندانی بوده. 4 سال هیچی هم حق ملاقات باش نداشته. بعد از 4 سال یک نفر با 10 تا رشوه به این و اون و خلاصه این ور و اون ور میتونه خودشو برسونه به رضا قلی تو زندان. تا میبینتش این آدم، تا رضا قلی رو که میبینه و خب فکرشو بکن یه نفر 4 سال زندان بوده و از هیچ جا خبر نداره. اولین سوالش باید چی باشه؟ چه میدونم زندگیم، سرمایه‌ام، پولم، اینا هم کجاست دیگه؟ از مدرسه میپرسه. از مدرسه میپرسه. اما فقط سوال نبوده. بعدش میدونی چی کار میکنه؟ لیلا یک کیسه پول در میاره میده به این آدم. میگه این پولو بگی ببر. میگه این چیه؟ میگه اینو ببر بده مدرسه. من اینجا دارم به زندانی ها درس میدم، کار میکنم. کار میکرده داخل زندان، پولاشو جمع میکرده واسه کمک مدرسه. میگفته میدونم اونجا الان بچه ها نیاز دارم به این پول. خب کجا بودم؟ داشتم چی رو میگفتم؟ نمیدونم که اشک دم مشکته، اصلا نمیذاری قصه رو بگیری. ببین به خدا در برابر بزرگی این آدم یه وقتایی دست و پا شل میشه، نمیدونه چی. یعنی این آدم ها بودن که قدم گذاشتن برای اینکه بچه های ما تحصیل بکنن، واسه اینکه این بچه ها رایگان درس میخوندن اونجا. بعضیاشون اونایی که پول نداشتن، بازرگان ها پول جمع میکردن. حالا خدا رحمتشون کنه، یکی دوتا هم نبودن ها. اینجا یه تعدادی بازرگان بودن، رضا قلی یکیشون بوده. یه تعدادی بازرگان اینا هی پول میذاشتن و این بچه ها رو به هر حال ساپورتشون میکردن، پشتیبانیشون میکردن. خب من اولش نمیدونستم همچین چیزی هستش. من وقتی وارد اون مدرسه شدم، ازم دعوت کردم برای کار، مثل یه مدرسه عادی رفتم اونجا و شانس من اولین روزی که وارد اون مدرسه شدم، یکی از تاریخ پژوها و استادان دانشگاه تهران که یک کتاب در مورد مدرسه نوشته بود، اون روز اومدن و ما هم رفتیم استقبالشون، با ایشون صحبت کردیم. دکتر حسن حضرتی یک کتاب در مورد مدرسه استانبول نوشته و من یک دفعه متوجه شدم که پا کجا گذاشتم. یه جای عجیب غریب پا گذاشتم. هرچی اومدم جلوتر متوجه شدم این عجیب غریب بودنه و مهم بودن این مدرسه خیلی بیشتر از اون حد تصور منه. لیلا خیلی بیشتر. یعنی کیا رو ما داشتیم؟ کسایی که اونجا درس خونده بودن یا کار میکردن؟ هم درس میخوندن، هم معلم ها و هم مدیرها. جبار باغچبان اونجا معلم بوده. میرزا حسن رشدیه یکی از کسایی بوده که مدرسه رو راه انداخته. خب میرزا حسن رشدیه میدونیم دیگه، اولین مدرسه رو راه انداخته. اولین رمان نویس تاریخ ایران که زین العابدین مراغه‌ای باشه توی مدرسه درس داده. سیاحتنامه ابراهیم بیگو نوشته. اولین کسی که دستور زبان فارسی نوین رو به شکل نوین نوشته میرزا خیب اصفهانی توی مدرسه معلم بوده. میرزا آقاخان کرمانی تو مدرسه معلم بوده. شیخ احمد روحی تو مدرسه معلم بوده. خیلی اسم بودش. یعنی من وقتی که هرچی اومدم جلوتر، اینا رو هم یه سریشم تو مسیر با مدیر مدرسه، خدا حفظشون بکنه، با هم کشف کردیم و هرچی اومدیم جلوتر متوجه شدیم که چقدر این مدرسه قدمت داره و بزرگ و پرتاریخه. حالا این خانم که نشون دادم، این خانومی که من گذاشتمشون تو مرکز هست. بله، که یه دستمال سفید تو جیبشون هست. یه مرد بلا هم نشستی کنارش. مرد بلا خیلی خوشگله مرده. مرد بلا رو نمیدونم کیه، ولی ببین بلا داره نگاه میکنه تو تصویر. آره این خانم اسمش زیور خانومه. این دختر سفیر ایران تو تفلیس بوده و بعدم میاد استانبول. 50 سال معلم مدرسه بوده. ببین این الان 1325 دیگه، تا سال 1360 فکر کنم 2 یا 3 که از دنیا میرن معلم مدرسه بوده. اینا یعنی بازنشستگی نداشتن؟
خب دیگه نشده دیگه، مونده دیگه. معلم موسیقی بچه‌ها بوده. همین الان وقتی که این دانش آموزای قدیمی مدرسه در مورد زیور خانم صحبت میکنن، انگار در مورد مادرشون دارن حرف میزنن. اینقدر با محبت، اینقدر دوستش دارن. پیانو زیور خانم که به بچه‌ها باش درس میداد، اون رو ما تو مدرسه نگه داشته بودیم، تو یک محفظه شیشه‌ای گذاشته بودیم و خلاصه زندگی نامه زیور خانم رو نوشته بودیم. یک بنر بزرگ از زیور خانم چاپ کرده یعنی بودیم. اینا قبل از شما نبوده؟ پیانوش کجا بود؟ پیانو بودش، اما خب. بقیه حالا کارهایی که کردیم تو این 1 سال خورده 2 ساله با مدیر مدرسه، کاری که کردیم اومدیم پوستر 50 تا از بزرگان تاریخ مدرسه استانبول رو بزرگ در آوردیم، به در و دیوار مدرسه زدیم. بچه‌ها هر روز میومدن اینا رو میدیدن، متوجه میشدن که کجا دارن درس میخونن. بعد از اون طرف اومدیم زندگی نامه هاشون رو با توجه به زندگی نامه هاشون برای بچه‌ها برنامه های اجرا میکردیم. یه کارایی میکردیم که این بچه‌ها بدونن توی مدرسه عادی نیستن. از طرفی هم خیلی لیلا برام مهم بود این حس ایرانی. کاری که کرده بودم امسال که دیگه نمیدونم الان ادامه داره یا نه، یه شعری نوشته بودم. بچهای ابتدایی هر روز می اومدن این شعر رو میخوندن. ویدیوش نیست عزیزم؟ ویدیوش شاید باشه ولی خب نمیدونم حالا بشه منتشرش کرد یا نه. به هر حال بچهای مردمن، بچهای ابتدایی هر روز صبح اینو میخوندن. من فرزند ایرانم، در سایه یزدانم، میگویم میخندم، قدر خود را میدانم، با مهر و هوش و دانش میآموزم میخوانم، از میهن دورم اما فرزند او میمانم، از جان و دل میخوانم میخوانم میخوانم. سلام مادر، سلام میهن، سلام ایران. بعد این سلام ایران رو میگفتن و جیغ و دست و هورا میکشیدن و میرفتن داخل کلاس هاشون. تو این 1 سال خورده ای کاری که کردیم، سعی کردیم که بچه ها این حس ایرانی و حس وطن دوستیشون بیشتر تقویت بشه و واقعا بدونن که درست خارج از کشورن اما ایرانی هستن. دیگه تا 3-4 ماه پیش که به هر حال شرایط یه جوری پیش اومد که دیگه نمیشد ادامه داد و فضا عوض شد، به سمت دیگه ای رفتش. یعنی کادر مدرسه عوض شد و یه سمت و سوی دیگه گرفت. بله دیگه، کادر که نه، مدیریت مدرسه عوض شد. آقای دکتر عبدی، حالا من اسمشون هم دیگه میگم اینجا، خدا حفظشون بکنه، آقای دکتر عبدی مدیر مدرسه بودن. تو اون 1 سال خورده ای 2 سالی که بودم واقعا دیدم چقدر دوست داشت که بچه ها از نظر فرهنگی و از نظر وطن دوستی پیشرفت بکنن، بیان بالا و عاشق ایران باشن. آقای عبدی که رفتن دیگه حالا یه سری شرایط دیگه پیش اومد و اینها دیگه دیدیم نمیشه ادامه داد و مدرسه رو گذاشتیم کنار. به هر حال نمیدونم چی بگم، یه مسیریه که بعضی وقتا پیش میره دیگه، چی بگم. اما اینم تو پرانتز آخرش بگم، یکی از کارهایی که ما کردیم 2 سال قبل یک جشنی رو انداختیم، فارغ التحصیلای مدرسه رو که مال 1950 حتی 48 هم داشتیم. یه دونه از دانش آموزا مال 1948 بود. خب رنج سنیشون چقدر بود؟ دیگه بین 68-9 تا 80-90 سال دیگه. ماشاءالله. آره خدا حفظشون بکنه. یک جشنی رو انداختیم و اینها بعد از 50-60 سال اومدن مدرسه و یک روز خیلی خوبی بود، عالی بود. این دانش آموزا دیگه الان خیلی هاشون اینجا زندگی کردن دیگه، یه عمر اینجا زندگی کردن، بعضیشون فارسی هم یادشون رفته بود، اما شعری که سر صف میخوندن رو یادشون نرفته بود، شعر رو میخوندن و اصلا اینا ببین یک عشق جدیدی نسبت به ایران پیدا کردن. تو با حق نیکی کن ای نیکبخت، که فردا نگیره خدا بر تو سخت. هر بد که به خودش نمیپسندی با کسی نکن ای برادر من. امسال 140مین سال تولد مدرسه‌مون بودش و ما یه برنامه داشتیم واسه این که بالاخره یه جشن خیلی بزرگی بگیریم که خب دیگه در نطفه خفه شد. کلا اصلا مسیر مدرسه عوض شد. نشد، آره. اما
واقعا دارم میگم که امروز به شخص خیلی خیلی به خودم افتخار میکنم. توی مدرسه‌ای درس دادم که توش میرزا آقاخان کرمانی نفس کشیده، شیخ احمد روحی نفس کشیده، زین‌العابدین مراغه‌ای نفس کشیده، جبار باغچبان، یکی از نویسندگان منشور سازمان ملل، یعنی از مؤسسین سازمان ملل، صادق رضازاده شفق اونجا معلم بوده. یعنی ما اصلا یه اشخاص بسیار جالبی داشتیم. تیمسار امین شخصی بود که اینجا در آزادسازی ترکیه نقش داشته، از معاونین آتاتورک بوده، تو ارتش ترکیه اول بود، بعدم میره تو ارتش ایران و 1120 وقتی که متفقین از شمال و جنوب ایران حمله میکنن جزء اعضای ارشد ارتش بوده که تسلیم نمیشه. یعنی این جزء افتخارات ارتش هست، هنوز که هنوز پوسترش این ور اون ور منتشر میشه. این دانش آموز مدرسه ما بوده. اینا یعنی دیگه همه اینا باعث میشه که من خیلی افتخار بکنم به همچین فضایی و به هر حال همین مدت کوتاهی هم که اونجا بودیم خیلی باحال بودش. خب لیلا جان، برای سالروز بازگشایی مدرسه من پارسال یه شعری گفته بودم. خب دیگه میخوام به هر حال خداحافظی کنیم از دوستان. حسن ختام. حسن ختام. این شعر رو میخونم. بفرمایید. چقدر مهر می آید به رنگ پیرهنت، ای جان، سپیدی دلت از رنگ پرچم وطنت. قسم به رویش آن لاله های سرخ شهید، سر تو سبز بماند به سبزی وطنت. همیشه خنده بماند به روی لبهایت، شبیه جنگل گیلان شکفته باد تنت. صدای مدرسه ات آن سوی جهان جاری، شود به دانش و فرهنگ جلوه‌گر سخنت. به کل عالم از این قاب بوده زیباتر، به عشق دانش از این پس به پای خواستنت. شکفته باد چو جانت شکوفه فرهنگ، گل ادب همه عمر رسته در چمنت. دلم خوش است به آینده ای تماشایی، به برگ صفحه تاریخ خوش رقم زدنت. چقدر علم می آید به برق چشمانت، چقدر مهر می آید به رنگ پیرهنت. اینم تقدیم به همه بچه ها و دانش آموزای عزیز میهن خودمون هر جای دنیا که هستن، فرق نمیکنه، چه توی ایران چه تو دنیا، بقیه دنیا، هممون ایرانی هستیم هر جا که هستیم. و ازتون خداحافظی میکنم دوستان من. یه سری از عکسای مدرسه هم آخر سر میگذارم، عکسای قدیمی مدرسه رو میذارم که نگاه کنیم و صفا کنیم. خداحافظ. مرسی عزیزم. خداحافظ. 140 سال قبل عده‌ای از بازرگانان شریف در حالی سنگ بنای مدرسه‌ای را برای بچه‌های ایرانی ساکن در استانبول گذاشتند که هنوز در میهنمان مفهومی به نام مدرسه نوین پا نگرفته بود. آن روز هنوز کسی نمی‌دانست دبستان ایرانیان استانبول میزبان چه انسان‌های بزرگ و شریفی خواهد بود. کسی خبر از روزهای آینده نداشت و نمی‌دانست در این مهد مهربانی شهیدان راه آزادی درس خواهند داد و درس خواهند خواند. هنوز خیلی راه مانده. میرزا حسن رشدیه 7 بار مدرسه ساخت و هر بار نیروهای تاریکی مدرسه‌اش را ویران کردند. شیخ احمد روحی و میرزا آقاخان کرمانی تاثیرگذاران مهم دوران مشروطه به دست محمد علی میرزای ولیعهد شهید شدند. حاجی زین‌العابدین مراغه‌ای سالهای سال نتوانست نام خود را روی اثر ارزشمند و مهم خود سیاحتنامه ابراهیم بیگ درج کند. جبار باغچبان نویسنده، طنزپرداز و مؤسس اولین کودکستان و اولین مدرسه ناشنوایان در ایران بود. دکتر غلام حسین شکوهی پدر علم تعلیم و تربیت و اولین وزیر آموزش و پرورش بعد از انقلاب بود. میرزا طاهر و میرزا مهدی خان تبریزی مؤسس و سردبیر روزنامه اختر بودند. روزنامه‌ای که تأثیر شگفتی روی تحولات 100 ساله اخیر ایران داشت. مجتبی مینوی
ادیب و شاهنامه پژوه بزرگ ایرانی است که هنوز هم بسیاری از تحقیقات ادبی بر پایه کتاب‌هایش نوشته می‌شود. صادق رضازاده شفق روزنامه نگار و سیاستمدار مهمی بود که جزء هیئت نویسنده اساسنامه تأسیس سازمان ملل است. حبیب ساحر شاعر نامدار زبان و ادبیات فارسی و ترکی که در خارج کشور بیش از داخل شناخته شده است. میرزا محمد علی خان تربیت، لاهوتی خان و علی جواهر کلام هر کدام از مهمترین افراد پژوهشگر، ادیب و سیاستمدار دوره خود هستند. میرزا حسین خان دانش اصفهانی هم ادیب و نویسنده بزرگ و معلم شاهزادگان عثمانی بود. اولین مدیر مدرسه رضا قلی خراسانی، بازرگان برجسته و اولین معلمش میرزا علی خویی بود. مؤسس مدرسه فعلی نیز میرزا محمد شفیع امین التجار، مالک دووبانک ترکیه بود. چرا افتخار نکنیم؟ همه اینها معلم‌ها و دانش آموزان مدرسه ما بودند. این مدرسه در خلال 140 سال فعالیت خود بارها تخریب شد و حداقل 3 بار به طور کامل در آتش سوخت، اما هر بار بلافاصله در محل جدیدی حیاتی تازه یافت. مدرسه ایرانیان استانبول اساره دانش، تعهد و وجدان بیدار ایرانیان وطن دوستی است که هر کدام در برهه‌ای از زمان قدم در راه آگاهی بخشی مردم خویش گذاشتند. و یادی کنیم از زیور زیاد خان که قریب به 50 سال معلم مدرسه ما بود. ما همه فرزندان ایرانی. Thank you.